به نام یاد خداوند مهربان و توانا و سلام به همه مهربانان و عزیزانی که بیننده اولین برنامه بازی با لحظه ها با من مسکا پوپل هستند. کاملا یک برنامه شاد، متفاوت و البته هیجان کننده است. ما را دنبال بکنید و اولین برنامه را امروز خواستیم با یک دختر خانم که خیلی زیبا میدرخشه با همکار خیلی عزیزم کرشمه جان داشته باشیم که کرشمه جان پرزنتر در آریا گروپ در برنامه مساعدت است که حتما شما بینندش بودین و همچنان در هنر سینما هم خلاقیت های خیلی بیشمار داره. کرشمه جان دعوت میکنم ببینیم که امروز کرشمه جان میتونه در گیم هایی که ما داریم برنده باشه یا نه. کرشمه جان عزیز لطفا تشریف بیار. سلام مسکر. علیکم السلام. خوش آمدید. سلامت تشکر. و دوستان سلام خدمت شما. ان شاء الله همتون خوب بوده باشین و چند دقیقه که با ما در این برنامه هستین شما ما رو بیننده هستین براتون خوش بگذره و همچنان باعث شادیتان شده. بله حتما میشه و زمانی که کرشمه جان باشه حتما همگی خوشنود و خوشحال و لبخند به لب‌هایشان میباشه. کرشمه جان با گیم هایی که ما در برنامه داریم آشنایی داری؟ با گیم شما چی بگویم که گیم زیاد بلد نیستم فقط یگانه گیمی که بلد هستم و هم در تلفن است که در تلفن است؟ در کندی کرش است خلاص اما تلفن را بیاره رو بگیم. خب اینجا تلفن نیست، اینجا با گیلاس ها بازی میکنی. از این توفایی که ما داریم کدامش زیادتر دوست داری پرست بری؟ چی است؟ البته در صورتی که برنده شوی او توفه رو که میبینی بسته‌بندی است که را خب باز کردن نمیتونیم و پرایوت است که داخلش چی است؟ پول است که اگر تو نیستی که از بعد گلاس ها بکشی همچنان گلاس ها رو به ترتیب یعنی تا چند مرحله میتونی که گلاس ها رو سر هم بچینی. خب قسمه که من قبلا هم گفتم مسکو جان دیگه بزدن قدر زیاد لایق نیستم ولی موضوع ازی گفتی کدام توفر دوست داری ایران بیا توکل به خدا گیم زدنم توکل توفر حداقل باید خودت بگیری به خاطر کمرنگ چادرت است. کمرنگ چادر. بله و گلاسا را خیلی منظم به ترتیب به میرسته میچینی. گلاسا کج نباید باشه، متوجه باش اگه اندک اشتباه کنی خب حتما که میریزه گلاسا با هم در میز زیاد کج نکنی و بیا که گیم شروع بکنیم. و در صورتی که توانست اگر مرحله بله اگر مرحله اول طی کرد تمام گلاسا رو منظم چین دو گلاسا نریخت باز مرحله دوم رو پیدا میکنه که پول نقد است که او را از قاط گلاسا هر قدر پول کشید گلاسا که نفتید باز از خودش است اگر رفتید باز میسوزه و در صورتی که او را توانست سپری بکنه باز بعد 10,000 افغانی میرسه. ببینیم که چی میکنه کرشمه جان. و تایم تام است 5 دقیقه و در صورتی که خودت اگر بر ما یک تمثیل خوب کردی یا هم فکایی خوب گفتی باز میتونی که یک دقیقه دیگه به تایم اضافه بکنی. یک دقیقه یعنی 5 دقیقه با 6 دقیقه و تا 5 دقیقه که تایم تو خودت پر میشه اگر دوباره گلاس افتاد تا وقتی که تایم داری میتونی دوباره بچینی. خب شروع کنیم. به نام خدا شروع کنیم. بسم الله. خب این گلاسا رو همیشه باید بالای هم بچینیم. همیشه بله از ابتدا از 15 دانه 14 13 12 بالاخره تا 1. کلمت بخیر باشم. بریم بخیر. آغاز بکن. ماشاءالله خب سرعت دستت بالاست. ان شاء الله که دستش میگنی که من کم خنکم گرفته دوستای عزیز و فصلم دیگه رو به زمستان از خنک است و خیر خودت تا حال زمستان نکردی از اون خاطر خنک میخوری. ما گفتم باش کالای واری باشم شاید گرم بیاید. البته گفتی در گیم زیاد چی میگن فعالیت میکنی باز گرم میایی. ببینیم که چی میشه. یکم عجله داشته باش. کم نزدیکتر که بچینی باز میتونی که دیگه ردیفش هم خوبتر بچینی و تایمتون گذاشته میره. نو قطار اول چیندی که تقلب بکنه دوستا بنی وقتی که خودت گلاسا رو میتونی یک فکایی برنامه رو کرشمه جان بخاطر که برنامه هیجانی است دوستا هم شاد شون هم خنده بکنن و هم لحظه های خود با هم خوش و شاد دیر شون. فعلا تو مرا غرض نگید ما بری باز. خب اینا نمیتونیم مثل میمان که قبلا نداشتیم بعد از شاید داشته باشیم اونا هم اینا هم نمیخوان که فکر بودن فکر شوخی کردم فکر به خاطر از اینکه دوستا وقتی که وقت خود صرف میکنن طبعا میخوان که برنامه خوب براشون تهیه بکنیم ما و همچنان باعث شادیشون شده و یکی اضافه
بله و فکایی میگه یک نفر طفل خدا برد پیش دکتر بچه خدا که سر هوشیار بودن و دیوانه بودن از این شرط داشت میخواست معلوم بکنه که هوشیار است یا دیوانه بعد از اینکه پیش دکتر برد دکتر در تفلک داده امی چلاصاف ما خانم بیشتر بشناسیم چلاصاف چی است بله اما که برای صاف میکنه داشت پس خانه بیشتر استفاده میشه گفت که بچه میره بگه برو آب پر کده بیار پدرش خیست گفت دکتر صاحب شما بچه معاینه کنن من خودم میره با آب پر کده میارم خب بسیار جالب کرشما جان فعلا به جز از که در آریا گروپ هستی دیگه چی مصروفیت داری؟ خب من چرا هنر پیشه هستم در بخش هنر یک کارای اندک دارم ولی دمی اواخر به دلیل بعضی از مشکلات خودم ما نتونستیم به اون شکل که باید بدروشم داشته باشم پیش رفتی ولی به دوستا حتما ولی زیرا میتونم که با ختم و حل کردن این مشکلات حتما شاید خود بودن کارهای مرا برنامه مرا و بی‌صبرانه منتظر. بله کرشما جان از تایمت نیمش گذشته فقط 2.5 دقیقه دیگه از تایمت باقی مونده که عجله کن دیگه که تایمت خلاص میشه خدای ناخواسته خودت نبازیده ای بگم کلاسات والا که میشه که جایزه را گرفته خانه میره خب تایمت کم شده میره و چند ردیف از گلاسا خبر بود که چی خلاص میشه بازو تا چی میگن شوک میبینی از خاطر باید در لحظه و لحظه بگیم که تایمت چقدر مونده کم مونده تایمت کوشش بگو زودتر ما که ببینیم دوستای دیگه رقم خانم کس میلرزه یا چی رقمی؟ نه تحت تاثیرت قرار گرفته نه خدا نکنه خدا چه هنر بشه ما فقط یک گلاس پیش برام خیر برو دام تایمت کم مونده کم عاجلتر شگو میشه بعد نگی میشه که نشه چپه بیشک و تایمت فکایی خب 1 دقیقه دیگه به خاطر فکایید خب 5 دقیقه بود 6 دقیقه شد اولی تایمت خیلی کم است که مجله داشته باش زودتر ما که میبینم انشاءالله برنده میشی یکم امی وقتی گلاس هم میمونی زیاد تکان نتی که نفته خدای نخواسته خب 2 دقیقه دیگه تایم داری 2 دقیقه دیگه میشه خب خیر دیگه در 2 دقیقه فقط چند ثانیه از 5 دقیقه باقی مونده و 1 دقیقه هم از فکایی 3 دقیقه میشه نه چند دقیقه میشه 1-2-3 ثانیه از 5 دقیقه مونده و 1 دقیقه هم از فکایی که بر ما گفتی اگر میتونی در طول 1 دقیقه تمام گلاس ها رو بچینی خب ماشاءالله خیلی لایق هستی آدرس خانه رو میکنم خب 1 دقیقه لایق نیستم نه لایق بودی ماشاءالله خیلی پیش رفتی اما خب خیر دیگه این بازی برد و باخت داره و تایم کرشما جانم باش که ببینیم 1-2 دقیقه 2 ثانیه دیگه تا مونده تمام شد تایمشون هم تمام شد و گلاسایشون هم نتونست که بس تا آخر بشینن خب به هر صورت فرق نمیکنه به خاطر که یکی ما زیادتر برد و باخت داره ولی کرشما جان در هر عرصه زندگی خود انشالله که موفق است موفق می باشه و بیا که از خودت بشنویم که اینه آل تایمت خلاص شد خب چی احساس داشتی زمانی که پیالا رو سر هم میچیندی؟ چی فکر میکردی اصلا پیش ازی که گلاس ها رو بچینی که میتونی برنده شده میتونستی یا نمیتونی؟ نه اول حس نمیکردم به خاطر اینکه من قبلا گفتم چرا که لایق نیستم خب نکردیم بازی نکردیم گیم و از اون خاطر حس نمیکردم که برنده شدم ولی زمانی که چینده رفتم و تقریبا چندین فکر کنم 4 مرحله پیش رفتم به مرحله پنجم بودم که یک دم دیگه میره طالع ما با ما یاری نکرد چپه شد کوی جور کردگی از گلاس ما چپه شد دیگه بله نشد ولی هر مرتبه که میچینم گلاس زیاد شما میرفت من روحیه گرفتم میگفتم که نه خوب میشه مگم تو چشم میکردی والا من در حالی که چشم آمیونت ندارم چشم زدنوک ندارم اما بارم به هر صورت تو دقیقه گفتی جالب چی بود که خودت بسیار بسرعت گلاس ها رو میموندی و دیگه تکان میخورد من میدیدم از اون خاطر گفتم تکان نخوره کفتی خب به هر نیفهمی جالبی که دیگه یک ظرافتی که داره چی است هرچند خودت شاید بهتر از
ما بفهمین حالی که تایم داره بله. تایم داره و اینمی تایم دقایق و لحظه هایی که سپری میشه آدم وسواسی میشه هیجانش زیاد میشه ترسش بیشتر میشه میگه آل چپا میشه گیلاس به خاطر وقت کم ونساتی بالاخره چپا شد و به می خاطر برنامه بازی با لحظه ها است. خب اگر کرشمه جان خودت برنده می شدی جوایز نقدی و غیر نقدی ما را میتونست به دست بیاره در صورتی که برنده می شد و اگر تا آخر برنامه را بازی را می برد باز 10,000 افغانی می گرفت. کرشمه جان یعنی نوجوانی میگن دیگه خورخنده بازی نیست گفت با من نمیخواد دوست خب کرشمه جان در کدام نقش زیادتر راحت هستی که بازی بکنی؟ در بخش هنر به نظر من ویژگی و خوبیت یک هنرمند یا هنرپیشه از هر نقشی که بوده باید حس بکنه اون نقشه باید خود نقشه حفظ بکنه و در اون نقش به نظر ما زمان یک هنرپیشه موفق است زمانی که در نقش زندگی بکنه و هنرپیشه واقعی کسی است که هر نقش را که بوده امور با خوبی اجرا بکنه و از دل او را کار بکنه. بله و خودت در هر قالب میتونی که راحت تر باشی. خب من نهایت کوشش خودم میکنم و بخش نتیجه گیری و بخش قضاوت با دوستان میمونیم و کسایی که یک مقدار مسلکی تر هستن و کسایی که بیننده هستن اونا وقت باز قضاوت خواهد کردن. بله و چقدر مدت است که خودت به دنیای سینما رو آوردی؟ 2 سال میشه. 2 سال میشه ماشاءالله. در طول 2 سال چقدر نقش داشتی در چند فیلم؟ تقریبا ما در 3 فیلم نقش داشتیم که از جمله یک فیلم به نام پدر ظالم ریلیز شده و 2 فیلم که تحت عنوانای مافیا و سلطان است اینا ریلیز نشدن فقط زیر کار هستن و یک سریال بود که درش کار کردیم دیگه بخش اعلانات تجارتی و تا فعلا که بخش پرزنتری را پیش میبرم در چینل آریا گروپ دوستا مطمئنا برنامه رو بیننده هستن و شاهد هستن از ایفای وظیفه ما که خیلی یک وظیفه مقدس است البته خود صفتی نشه یک چیز است که از دست ما آمده و از دریغ نکردیم برای کسایی که بینوا هستن و اشد نیاز دارن برای کمک ما یک وسیله شدیم که کمک دیگرایی را که کمک ارسال میکنه کمک از نارا برام و به دست نیازمندا تسلیم بکنم. بله خوش به حالتان و ان شاء الله که دعای هزاران فامیل و هزاران خانواده با شما هست. سلامت کرشمه جان تشکر از اینکه تشریف آوردی گیلاسا را خیلی گچ کردی بسیار کار ما رو جنجالی ساختی به هر صورت صدقه سرت کاش که گیم میبردی که یک توفه رو با خود میبردی دست خالی میری حال بخیر رفتن جگر خون خیر مهم نیست به نظر من یک برنامه کاملا تفریحی است یک برنامه است که میایم ما اینجا چند دقیقه ما خوب و خوش میگذره و ای که از جمله کسایی هستیم که ما دیگه تا راه پیدا میکنیم ما با ما باید خوش باشیم خانه باشیم و باید به این شکرگزار باشیم و در ضمن از یک بازی تفریحی چند دقیقه و ساعت ما تیر میشه بازی میکنیم دیگه خیلی که ما باختم این باخت زندگی منه زندگی ادامه داره و انشالله که خواست خداوند باشه و رضای خداوند باشه در دیگه بخشای زندگی که جدی است این بخش گیم جدی نبود سرگرمی است سرگرمی جدی است دو بخش موفق انشالله که موفق هم هستین عزیزی با ترم میدرخشین کرشمه جان تشکر از اینکه تشریف آوردین دوستایی که دوست دارین اشتراک کننده در این برنامه باشین با این گیم هایی که ما داریم بازی بکنین جوایز نقدی و غیر نقدی به دست بیارین میتونین کانال یوتیوب آریا گروپ سابسکرایب بکنین همچنان شماره که زیرنویس میشه با ما در تماس شوین ما یکی از کسایی باشین که اشتراک کنین شاید شما برنده باشین اینقدر مشکل هم نیست خب به خاطر که هوا سرد بود کرشمه جان کمک هیجان داشت به اون خاطر گلاسا هم استرس بود و هم لرزش شده است از خاطر و دوستای هر کدومتون که میخواین اشتراک بکنین لطفا قبل از این گیم شروع بکنین تلفن مسکار از پیش بگیرین که اون تا اما تلفن از پیش بگیرین راحت باز میتونین گیم بازی کنین خب خیر اگر امکان داشت باز بگیرین اگه نشد دیگه نمیتون بردار تشکر از همه تک تک تان که دایندم بودین بازم منتظر برنامه‌های دیگر بازی با لحظه ها باشین تشکر از همتون شاد و خرم و پیروز باشین تا درود دیگر بدرود